از بورس چی میدونی؟ برای ما بورس کنجکاوی بود. مخصوصا میخواستیم ببینیم که اگه تاریخش رو نگاه کنیم، حالا امروزش رو هر کسی یه مقدار تابلو دیده، یه چیزای قیمت بالا پایین خریده، ترید کرده، هرچی ممکنه فکر کنه یک درکی از این داستان داره. ولی بورس هم یه تاریخی داره دیگه. می‌خواستیم نگاه کنیم ببینیم که اگه تاریخش و داستان گسترشش و وضع امروزش و یه چشم به ایران، یه چشم به خارج از ایران نگاه بکنیم، They made billions and billions. 6 تا 7 تا نکته ازش میتونیم در بیاریم که ارزش شیر کردن داشته باشه، ارزش داشته باشه که دربارش با هم صحبت کنیم. و دیدیم داره. این 7 تا نکته رو توی این ویدیو میخوایم مروری با هم بررسی کنیم. 7 نکته از تاریخ بورس. بورس خب یه چیزیه که در طول تاریخش خیلی تغییر کرد. این صحنه ها از آمستردام و نیویورک و لندن و توکیو و اینا متفاوتن با هم. توی این تاریخ خیلی چیزا عوض شده، ولی یه چیزایی هم توشون مشترکه. اینا همه بورسن. یعنی درسته که ساختمون فرق میکنه، آدما فرق میکنن اینا، ولی همه اینا یک تصویری از نهاد بورسن. یک پدیده عجیبی که چی کار میکنه؟ اگه خیلی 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 بخوایم خلاصه بگیم، 1-2 کلمه 3 کلمه بخوایم بگیم بورس چی کار میکنه، اینی که میاد ادعاهای مالی آینده رو امروز معامله میکنه. یعنی ما میریم در بورس، چیزی که معامله میکنیم جنسی نیست که امروز من دارم شما میخوای از من بخری. ادعایی که من درباره آینده دارم میکنم، شما به خاطر اون ادعا یه پولی به من میدی. حالا یه سری قوانین داره، مقررات داره، فناوری داره، یه سری مشوقات توش معماری میکنن، کار میکنن، ولی اصل کار اینه که چیزی که داریم معامله میکنیم امروز نیست، بعداً قرار بشه. و بهش که فکر کنی پدیده عجیبیه، منتها پدیده‌ای که از دل امپراتوری ها و رقابت های بازرگانی و اینا در اومده، با این بحرانا و قانونگذاری ها شکل گرفته، کم کم با انقلاب دیجیتال پوست انداخته، شده اون چیزی که امروز میبینیم، ماشین تبدیل ایده به سرمایه. منتها بورس میدونیم همه جا یک کار کرد نداره. یه جاهای بورس شده موتور توسعه و یه کشورهای نه، بورس توشون شده ابزار رانت پخش کردن. چرا اینطوریه؟ فرقش اینا با هم چیه؟ اینم یکی از چیزایی که میخوایم ببینیم. میخوایم بورس رو ببینیم یه خورده اون طرفتر از تابلو و نمودار قیمت و سود و زیان و اینها. و میفهمیم که بورس بازاره، ولی میخوایم ببینیم که بجز بازار چیه. بجز بازار بورس توش حقوق مالکیت هست، مسئولیت محدود هست، حسابداری استاندارد هست، توش زیرساخت مخابراتی هست، توش نهاد ناظر هست، توش اینا هست که هر کدوم اینایی که گفتم یک ستونی شدن برای پلی که بورس میزنه بین ایده های کسب و کار و پسندازهای مردم. یعنی ایده هایی دارن بعضیا برای کسب و کار و پول رو کی میذاره؟ پول دست کسی نیست، پول دست همه است. پول دست بسیار بسیار آدمیه که پسندازهایی دارن و این پولا رو به اون ایده ها وصل کردن کاریه که پلیه که بورس میزنه روی اون ستونهایی که گفتم میزنه. یه جاهای این پل بد ساخته میشه، نتیجهش میشه حباب، نتیجهش میشه دستکاری در قیمت، نتیجهش میشه بی‌اعتمادی. یه جاهایی هم این پل خوب ساخته میشه و نتیجهش میشه توسعه. و همه اینا رو ما فکر میکنیم که با مرور تاریخش میشه یه مقدار بهتر فهمید. اینکه چطوری به دنیا اومد، اینکه چطوری بزرگ شد، اینکه کی از ریل خارج شد، با چه قواعدی برگشت سر جای خودش. مخصوصا اگه بریم عقب ببینیم اصلا بورس وقتی درست شد دولت اومد درستش کرد یا اینکه نه اصلا بورس بود قبل از اینکه دولتی باشه. و واقعیت اینه که اولش واقعا نه دولتی بود، نه قانونی بود، نه
بانک مرکزی بود، نه وزارت اقتصادی بود، ولی در سده‌های میانه یه بازارایی بودن که کار میکردن، خیلی بهتر از امروز هم شاید کار میکردن در یه زمینه‌های. تو میدون شهرها در اروپا و توی حیات کلیساها و اینا بازرگان‌ها میومدن بساط میکردن، خیلی وقتا بدون اینکه زبون همدیگه رو بفهمن، بدون اینکه دولتی باشه، بدون اینکه پلیسی باشه، به هم اعتماد میکردن. اصلا کلمه کلیدی این ویدیو همین اعتماد. توی شهرهایی مثل ونیز، مثل انتورپ، مثل فلورانس، مثل بروژ، مثل کراکوف، اینا شدن مرکز تبادل کالا، مرکز تبادل سرمایه، تبادل اطلاعات. شهرهایی که خودشون مرکزن دیگه، یعنی اینطور نیست که یه دولت مرکزی باشه این شهرها از اونا تبعیت کنن، یا اصلا دولت نیست، یا اگرم هست اینا تا حد زیادی از خودشون بودن بدون اینکه قانون و پلیس مرکزی و اینا باشه. با یه نهادایی که از دل همین بازار در اومده بود سیستمشون کار میکرد. نهادایی مثل گیلدهای صنفی، انجمنهای خودگردانی از بازرگانا که مثلا توی زمینه مشخصی کار میکردن، همه پارچه فروشا، صنف جواهرسازا، اینا از پایین به بالا درست شدن که هم یه قوانینی درست کنن، یه سیستمی بذارن که مثلا قواعد تجارت برقرار بشه، تضمین کنن کالا کیفیتش مثلا بالاست، قیمت تعیین کنن، شاگرد آموزش بدن، از منافع هم دفاع بکنن، یعنی روابط درون صنفیشون رو تنظیم کنن، قواعد داوری، قیمت گذاری. این کارا رو خود این انجمنا کردن و این برخلاف تصور ماست. ما معمولا فکر می‌کنیم دولت میاد قانون میذاره اینا تبعیت میکنن. نه، نظم اقتصادی و حقوقی رو اینا درست کردن. شما توی خیلی از شهرهای قرون وسطایی اروپا که بریم مرکز شهرهای قرون وسطایی رو که وایسی نگاه کنی، شهرهایی که اون موقع بودن، ببینیم مثلا ساختمون شورای شهر کجاست، ساختمون شهرداری کجاست، خب سیتی هال کجاست، بعد کلیسای مرکزی کلیسای اصلی شهر کجاست، کلیسایی که قدیم بوده اول ساخته شده کجاست اگه هنوز باشه. بعد بگردی ببینی نهاد اتاق بازرگانیشون کجا بوده، میبینی اینا همه نزدیک همن، اینا دور یه میدونن. خیلی وقتا اگه ساختمون مونده باشه، خراب نشده باشه، خیلی وقتا اینا نزدیک همن. اصلا توی این شهرهای مدیوال، شهرهای قرون وسطایی، یه راه خوب که بخوایم شهر رو ببینیم اینه که این سه تا ساختمون رو در مرکز شهر شناسایی کنیم، ببینین اینا کجان، در میاره، یه مقدار روحیه این شهر رو به ما میگه. یه شهر مهمی هم که وقتی که تاریخ بازار و تجارت اروپای قرون وسطا رو نگاه می‌کنیم اسمش زیاد شنیده میشه، انتورپی که الان در بلژیکه و اونجا یک تالاری درست شد. نکته مهمش اینه توش فقط کالا تجارت نمی‌کردن، توش بدهی هم دست به دست میشد، سفته هم دست به دست میشد، اوراق بدهی، قبوز، اینا خرید و فروش میکرد. هنوز شرکت سهامی اختراع نشده ولی اینا داره دونه دونه آجرای اون اختراع بعدی رو میذاره. حسابداری داره استاندارد میشه، یه سری عرف مشترک داره به وجود میاد، خود بازار داره یه قواعد خودجوشی از پایین میذاره و یه زمینه این قواعد اصلا یه چیزی که باعث میشه اینا کار کنه اینه که غریبه ها بتونن به هم اعتماد کنن. یکی از جنوا اومده مثلا انتورپ، این چطوری میخواد اعتماد کنه به یکی که از لندن اومده؟ نه زبان مشترک دارن، نه دادگاه بین‌المللی هست که بگیم مثلا اینا میرن حقشون اونجا میگیرن اگه گرفتاری شدن. این که اینا به هم اعتماد میکنن، این که اینا هر کدوم یه اعتبار شخصی دارن، به خاطر اینه که یه شبکه‌ای از تجار هست که همه میترسن که ازش بیرون نیفتن. یه وقت اگه یه تاجری سوسه بیاد، یه جنس بیکیفیتی بفرسته، پولشو به موقع نده، اعتبارش خراب بشه، دیگه کسی باش کار نمیکنه. یعنی سنگین ترین مجازات اینه که از شبکه بیفته بیرون. این بدترین اتفاق واسه تاجر، دیگه بعد از این داستانش تمامه. واسه همین از اول اعتماد یه چیز بسیار بسیار مهمی میشه. ابزارا همینجا ساخته میشه، یعنی که تاجر فلورانسی چطوری در بروژ باید معامله بکنه. سکه که نمیتونه بار کنه از اونجا بیاره اینجا، باید پول حواله کنه با یه اوراقی که در واقع پدرجد اسکناسن. اینم اونجا اختراع نشد، ما قبلا دیدیم که این طرف دنیا بود حواله کار میکرد، ولی اینا مقدمه اختراع یه چیزیه که این ور دنیا نبود. ما داریم داستانش رو در اروپا میگیم. اینا مقدمه اختراع اسکناسه و مقدمه اختراع اوراق بهادار بعدن. داره بزرگوار محصول کشاورزی رو میخره که هنوز در نیومده، داره با قرارداد آتی با فوروارد کانترکت امروز توافق میکنه برای ادویه‌ای که هنوز نیومده، محصولی که هنوز نرسیده. ریسک رو حساب میکنن یه طوری و اعتماد رو منتقل میکنن از رابطه شخصی به سند
مکتوب. در دنیایی که خیلی چیزا پروتکلی، عرف و قاعده‌ای، چیز رسمی نداره، ولی اینا داره درست میشه از پایین به بالا، خیلی قبل از این که دولت بیاد وسط. خیلی از این عرفا رو توی یه کتابی جمع کردن همون موقع. میگن مثلا مزایده رو می‌خواستن مدیریت کنن، میگفتن حراج شمعی می‌کنیم، یه شمع روشن می‌کنیم تا این خاموش نشده، یعنی هنوز فرصت قیمت دادن هست. بعد خاموش که بشه دیگه تمام. و چون شمعه یه عدم قطعیت تصادفی توش داره، نمیتونه یکی دقیقه 90 بیاد مثلا تاکتیکی قیمت بده. این مثلا تو این کتاب هست از این چیزا. ولی زیاد نکته مهمش اینه که بدون دخالت دولت، اینه که چشم و گوش ما بهش عادت نداره. برای من اینش یه خورده تازه است. ما همه چی رو میبینیم که دولت میاد قانون میذاره، بعد میگه من فلان چیزو میدم به بخش خصوصی، از فلان بیزنس خودمو میخوام بکشم کنار که بخش خصوصی فلان کنه. داستان بورس در اروپا برعکسه. دیگه واضح ترینش رو توی داستان درست شدن کمپانی هند شرقی هلند میتونیم ببینیم. در عصر اکتشاف در دنیایی که ملت‌های غرب اروپا به وسوسه این که بریم اونور آبا بار بیاریم پولدار شیم دارن میزنن میرن، همه هلندیا هم این وسوسه ولشون نمیکنه. فکر میکنن که خب ما چطوری بریم کشتی تا بره بیاد، اینا چند ماه میخواد طول بکشه، کلی خرج داره، کلی هم ریسک داره، شاید بره اصلا برنگرده، گرفتار بشه. اینا چیکار کنیم چیکار نکنیم؟ یه راهی پیدا کردن که یعنی یه راهی رو برگزیدن که هم هزینه هاشو با هم شریک بشن، هم ریسکاشو با هم شریک بشن. مثل اینکه هر کسی بیاد یک سهم بخره، 1% سرمایه این سفر رو تأمین کنه. 1% نه به کسی فشاری میاد، نه پس فردایی که غرق شد کسی زندگیش این رو میشه. و این یه اختراع تاریخ سازیه ها. این یه چیزیه که خیلی مهمه. 1602 که داره این اتفاق میفته. و نکتهش اینه که فقط یه سری تاجر بزرگ نیستن که دارن دیگه این کارو میکنن. عرضه داره میشه به عموم سرمایه گذارا، یعنی خیلی ها میتونن بیان 1% رو بخرن، سهام بخرن، شرکت کنن. قدم بعدیش اینه که این سهام قابل معامله است، یعنی اینو میتونن آدما به هم بفروشن. اینجا دیگه تولد بورس واقعا، یعنی کشتی تو راهه، منی که یک دونه سهامشو داشتم الان نمیتونم صبر کنم کشتی برگرده، پول لازم دارم، میبرم این یه دونه سهاممو میفروشم به یکی دیگه که پول داره و عجله نداره، میتونه صبر کنه. این تازه است. اینکه قیمت در بیاریم که این کشتی که رفته خریدم 1 تومن الان چند میارزه، این یه چیز جدیدیه. یا اینکه به سهامدارا از این مشارکتشون سود بدیم، این تازه است. و جالبه اینطوری که نگاه کنیم تصورمون حتی از استعمار هم دقیق‌تر و درست‌تر میشه. اصلا کمپانی هند شرقی هلند فقط بنگاه بازرگانی نیست، اینقدر قدرت میگیره، سکه میتونه ضرب کنه، خودش میره مستعمره درست میکنه، خودش میره میجنگه. اختیاراتش بیشتر از اینکه شبیه شرکت باشه شبیه دولت شده. واقعا اولین شرکتی که میگم سهامی عام میشه، سهامشو عرضه میکنه به بقیه شهروندای عادی هم میان توش شریک میشن. بورس آمستردام میشه اولین بورس واقعی دنیا که به دست خود معامله‌گرا هم درست میشه. یعنی باز دولت نیست، اینا میخوان مبادلاتشون رو راحت کنن، یه جایی میخوان که همدیگه رو ببینن، بتونن قیمت گذاری کنن، داوری کنن. اینا کم کم یه فضای خودجوشی پیدا میشه و قاعده پیدا میشه و میشه بورس آمستردام. و همین بورس آمستردام از همون اول یه گرفتاریایی توش پیدا میشه که اون گرفتاری‌ها هنوزم با بورس هست، بعد از 400 خورده ای سال هست. اونم این که مثلا قیمت رو ما دوست داریم فکر کنیم تو دنیای ایدئال داده‌های واقعی ان که قیمت رو عوض میکنن، در حالی که توی بورس احساس سهامداران قیمت رو میتونه عوض کنه. از 1600 بود هنوزش هم هست. یا اینکه همینطوری که ابزارها تغییر میکنن باید بورس مدام قواعد جدید بیاره که چی؟ که اون ستونهایی رو که روش بنا شده بتونه حفظ کنه. اونا اگه از بین بره، مثلا از همه مهمترش اعتماد اگر بلرزه، دیگه ممکنه نشه درستش. اصلا اینکه این قواعد و هنجارا درست میشه به خاطر نیاز به اعتماده. و این سیستم خودش، این نظم اجتماعی خودش بزرگ میشه، رشد میکنه، دولت بعداً به رسمیت میشناسده. اول ولی بدون دخالت دولت از دل نیاز و نوآوری ساخته میشه و بعد از دل این نهاد جدید کلی نهاد تازه در میاد، کلی عرف تازه، کلی نظم جدید درست میشه. صحبت زمان شاه عباسه، صحبت وقتی که آمریکا هنوز مستعمره نشده. اون موقع این شرکت یه شرکتی میشه که هیئت مدیره داره، یک فرایندی داره که توش حسابا رو دقیق سر سال میبندن، سود تقسیم میکنن بین سهامدارا. تصور کنین که چه حدی از اعتماد لازمه و نظم و
پروتکل و فرایند لازمه که بشه این کار کرد. زمان شاه عباس، وقتی میگم زمان شاه عباس معلومه دیگه قانون شرکت ها و اینا در کار نیست، قانون خیلی عقبه. شرکت داره الگوی حکمرانی شرکتی رو میسازه اصلا و داره اینو جا میندازه که شما میتونی سهام یه چیزی رو بخری، شریک در یه چیزی باشی که رئیس شرکت رو نمیشناسی. شما داری میخری به امید این کشتی که میگن 6 ماه پیش رفته آسیا زنجبیل بیاره، هم از پس بومیا بر بیاد و هم از پس رقبا و هم از پس آب و هوا و بیاره، بارش هلند بفروشه، سود کنه، شما بتونی سهم سودتو ببره. این یه حدی از اعتماد به سیستم و به فرایند و به صورتهای مالی و اینا میخواد که نباشه هیچ کدوم اینا اتفاق نمیفته. این نهاد اعتماد آفرین، اون مجموعه قواعد، هنجارها، اون ترتیبات، اون چیزیه که باعث میشه که اینا برن و این سرمایه گذاری رو بکنن و این سیستم کلن کار بکنه. اینا میتونه رسمی باشه مثل قانون و دادگاه و بانک مرکزی، اینا میتونم عرفای صنفی باشه، اعتماد غیر رسمی، خانوادگی، شبکه‌های حرفه‌ای، اینجور چیزا باشه. یعنی اعتماد خام کافی نیست دیگه، ساختارهای باثبات و پیش بینی پذیر و اینا باشه که من فکر کنم که بیشتر از این که مثلا بخوام بزنم زیرش بپیچونم پولو بکشم بالا، برام بیشتر میصرفه، به نفع خودم هم هست به این قرارداد پایبند بمونم. وقتی در گذر زمان یه نهادی رفتارش منظم باشه، شفاف باشه، قابل اتکا باشه، اعتماد انباشته میشه، بازار میفته روی ریل. مفهوم پیچیده اعتماد از یه نظرایی وقتی که نباشه و بخوای درستش کنی متوجه میشی چقدر پیچیده است. از یه نظر ولی خیلی ساده است، یعنی کار بدی نکنی اعتماد از بین نمیره، کار خوب رو تکرار کنی اعتماد جمع میشه، انباشته میشه. اونی که باعث میشه اعتماد بکنن عقل شخصی نیست، تجربه تاریخی، حافظه جمعیه. نگاه میکنیم بازار قبلا چطوری کار کرده، چقدر دولت دخالت کرده تو شرکت‌ها، چقدر شفاف بودن، بر اساس این برای آینده تصمیم میگیره. بعضیا به خاطر همین میگن که یک جامعه‌ای بخواد از نظر اقتصادی موفق بشه، اعتماد براش حتی از منابع طبیعی هم مهمتره، از سطح آموزش هم مهمتره. اونجایی که سطح اعتماد بالاست، مثل ژاپن، مثل آلمان، بازارها آرام میشن، بازارها متعادل میشن، یه کاری میکنن که بحرانها حتی توش قابل پیش بینی هن. ولی جای دیگه مثل آمریکای لاتین، مثل اقتصادهای در حال توسعه، نوسان شدید، بی‌ثباتی، اینا میتونه به خاطر نبود اعتماد باعث فرار سرمایه بشه و باعث این بشه که رشد پایدار نباشه حتی وقتی که به وجود میاد. واسه همین میگن یه جایی مثل ژاپن میبینی مثلا یه بانک بزرگی ورشکست میشه، بورس سقوط میکنه، بعد برمیگرده، بازار میفته ولی بعد میکشه بالا. ولی یه جایی مثل آرژانتین شبیه همون خبر ممکنه که بازار رو یه طوری بتره کنه که اصلا سیستم سیاسی هم باهاش بریزه، بی‌ثبات بشه. کلید این تفاوت در اعتماد داشتنه. جایی که اعتماد نیست، در واقع هیچ سیاستی نمیتونه راحت کار بکنه. حالا ولی گفتیم این بازارها خودشون درست شدن بدون دخالت دولت، ولی خب اینطوری نموند که دولت‌ها آمدن تو بازی، هم پول وسوسه‌شون کرد، هم از اونور ترس از بی‌نظمی. وقتی که حجم معاملات بزرگ شد، آدم‌ها از شهرهای مختلف، کشورهای مختلف وارد شدن، خطر دعوا و کلاهبرداری و بدقولی زیاد بود. دولت‌ها دیدن که اگه قانونی نباشه که همه قبول داشته باشن، ممکنه سرمایه‌ها فرار کنن. تجربه‌های حباب‌ها و ورشکستگی‌ها و اینا نشون میداد که بازار به ترکه بریزه ممکنه کل اقتصاد و کل جامعه آسیب ببینه ازش. مخصوصا که اینطوری هم شده بود که مردم داشتن پسندازشون می آوردن توی بازار و اون وقت یعنی بحران میتونه تبدیل بشه به نارضایتی اجتماعی. دولت میخواد نظم رو حفظ کنه و خودش هم بتونه حالا مثلا البته برای جنگ‌ها و پروژه‌هاش و اینا پول جمع کنه. این شد که دولت‌ها اومدن توی بورس و از بازار سرمایه این امکان رو گرفتن که بدون اینکه مالیات جدید بگیرن، بدون اینکه از دولت‌های خارجی قرض بگیرن، بتونن پول جمع کنن. چطوری؟ با انتشار اوراق قرضه. یعنی اینطوری که دولت بیاد بگی که من میخوام فلان پروژه رو اجرا کنم، قرار سودم بکنم توش. خودم دارم میگم دیگه، من دولت اینقدر میفهمم که قراره تو این پروژه سود کنم. شما میتونید همین الان بیاین شریک بشین، من قول میدم در آینده اصل پولو اینقدر سودو بهتون پس بدم. این میشه اوراق قرضه‌ای که دولت میفروشه، مردم میرن میخرن. کی میخرن آدما اینو؟ وقتی که اعتماد داشته باشن دیگه، وقتی که حسابا شفاف باشه، نهادهای ناظری وجود داشته باشن، دولت کلاهبردار نباشه، سابقه درستکاری داشته باشه. این شرایط اگه باشه مردم میرن میخرن. جمهوری ونیز در قرون وسطا ناوگان دریاییشو اینطوری نگهداری میکرد. اوراقی که
حالا قابل معامله هم شدن از یه وقتی، یعنی اونی که خریده بود اگر پول لازم بود، اگر میخواست میتونست بره بفروشه به یکی دیگه. یا جلوتر بیای قرن 18 انگلیس با فرانسه در جنگ بود، در جنگ طولانی بود. هزینه‌های این جنگ رو بریتانیا با فروش اوراق تأمین کرد که خیلی نکته مهمیه، چون وقتی دولتی داره اونقدر طولانی میجنگه، جنگ سنگین میکنه، از کجا پول بیاره؟ یه راهش اینه که مالیات ببنده دیگه، هی مالیات تازه ببنده، هی از مردم پولشو بگیره، میتونم بره قرض بگیره. راه دیگرش هم اینه که بره اوراق بفروشه. اوراق فروختن چیزایی پیش نیازهایی داره، از جمله اعتماد به نهادهای مالی و اعتماد به قوانین و اینا که سرمایه‌گذار حاضر بشه پولش رو در اختیار دولت بذاره و اینا رو بریتانیا داشت و چون داشت میتونست اوراق بفروشه و چون میتونست اوراق بفروشه، اوراق نرخ بهرهش پایین بود نسبت به اینکه مثلا بخواد بره قرض بگیره و از اون نارضایتی مردم هم ایجاد نمیکرد و این یعنی که دولت بریتانیا راحت‌تر تأمین سرمایه میکرد برای جنگ. فرانسه درگیر مشکل بی‌اعتمادی بود، باید با نرخ بهره بالا میرفت پول جور میکرد. اینجاست که میفهمیم تاریخ رو باید چند بار بخونیم تا بهتر بفهمی. هر بار خوندن یه زاویه جدید. ما داستان فرانسه رو دیدیم، داستان جنگ‌های فرانسه و بریتانیا رو دیدیم، داستان ناپلئون رو دیدیم، شنیدیم اینو که هزینه‌های سنگین جنگ فرانسه رو له کرد، دولت ورشکسته شد. اصلا یکی از زمینه‌های انقلاب فرانسه این بود. ولی خب یه سوالی که من اون موقع عقلم نرسید بپرسم، الان میتونم بپرسم، اینه که جنگ با انگلیس بود دیگه، چطور این هزینه‌ها دولت انگلیس رو ورشکسته نکرد؟ و الان اینو میدونم که یه جوابش میتونه این باشه: در جنگ سنگین دولت انگلیس ورشکسته نشد به خاطر اینکه پولو با بهره کمتری داشت میگرفت، چون به کمک بازار بورس و سرمایه دهه‌ها جنگ پرهزینه رو با نرخ بهره نسبتاً پایین جلو برد. فرانسه چون اعتماد نداشتن، چون نهادهای شفاف نداشتن، اینا همین جنگ‌ها بردش به بحران‌های مالی و تورم‌های عجیب و نهایتاً بحران سیاسی. طولانی شد پرده اول، ولی دیدیم بورس خودش درست شد، بازار درست شد قبل از اینکه دولت باشه، اعتماد چقدر توش مهم بود و درسته که راهی بود بورس برای راهی شد وقتی دولت اومد توش برای تأمین مالی جنگ و استعمار و اینا، ولی مهمتر از اینا قبل از اینا اعتماد بود که باعث درست شدن این داستان شد. تو پرده دوم، در واقع نکته دومی که میخوایم بگیم، اونم نکته غریبه ای نیست. ما قبلا هم دیدیم که بورس همیشه داستان گل و بلبل نیست، دوره‌های مشکل و گرفتاری و اینا داره، حباب‌هایی داره که ترکیدن، بحران‌های مالی داره و نکته مهم و اساسی در بازار اینه که یه چیزی نیست که بگیم همیشه منطقیه، همیشه عرضه هست و تقاضا هست و قیمت رو تعیین میکنه. نه، توی بازار متغیرهای روانی هم هستن، برای همین قیمت همیشه از ذهنیت جمعیت و ذهنیت جمعی و ذهنیت روانی اینا تصمیم میگیره. یه نمونه معروفش همون قصه معروف گل لاله است در هلند قرن 17 اوایل دهه 1630. جمهوری هلند در اوج عصر طلایی، بندرها پرن، کانالای آمستردام پر پوله. گل لاله که تازه از عثمانی رسیده اروپا و اینا یک کالای زینتی بوده، کم کم شده یک دارایی کمیاب، قیمت‌ها رفته بالا، قیمت‌های افسانه‌ای پیدا کرده، دیگه پولدارای هلند خل شدن، دیگه پیش خرید میکنن پیاز گل لاله رو. باد فروشی واقعی دیگه، یه چیز رو دارن میخرن میفروشن که هنوز وجود نداره، که هیچی وجود هم داشته باشه. پیاز گل لاله است، به قیمت یه خونه میخرین میفروشی، ولی همه دارن میخرن که گرونتر بفروشن و این نسخه بحرانه، چون تمام این سیستم کار میکنه تا اون لحظه‌ای که خریدار بعدی پیدا نشه. یه روز که بشه که یکی حاضر نشه بخره، همه چی ممکنه بریزه، تقاضا یهو میشکنه، حباب میتره که قیمتا میفته، بعد حالا اختلافا میزنه بالا، یه بحران بزرگی میشه. قصه خیلی عجیبیه، یه بار یه ویدیو درباره‌اش ساختیم، پیشنهاد میکنم که ببینید. داستانش خیلی تأثیر کلان اقتصادی نداره، ولی تأثیر نمادین بزرگی داره در حافظه بازار. یه نمونه‌ای شد گل لاله از اینکه روایت میتونه حباب بسازه. یک نی جمعی میتونه یهو همه چی رو هوا کنه، میتونه یه حبابی با امید شروع شه، با طمع اوج بگیره، گندشه و بعد با وحشت بریزه. همه اینا احساسات، یه چرخه شومی از احساسات انسانی.
ترس از جا موندن هست، امید به سود هست، اعتماد به جمع هست و وحشت از باخت. از این نمونه‌ها تو تاریخ بازم هست. در انگلستان قرن 18 شرکت دریای جنوب درست شد که وای ما میریم آمریکای جنوبی چه تجارت سودآوری می‌خوایم بکنیم. دولت هم بدهیش بالا بود، گفتش که منم انحصار تجارت با آمریکای جنوبی رو میدم به شما بیاین یه بخشی از بدهی ملی بریتانیا رو اصلا بر عهده بگیرین. تجارت آمریکای جنوبی هم که میگیم جهت اطلاع یه بخش پرسودش تجارت بردستی. و اینجا یه روایت بزرگی شروع شد از شایعات و تبلیغات و دیگه سیاستمدارا بیان وسط که این فرصت قرن است. یه تب سفته بازی بالا گرفت، قیمت سهام این شرکت رفت بالا، از 100 پوند رفت بالای 1000 پوند. بعد معلوم شد که تجارت آمریکای جنوبی به این راحتی هم نیست و افتاد. برق‌آسا سقوط کرد. هزاران سرمایه‌گذار از اشراف و درباری و آدم عادی و اینا زمینگیر شدن در این حباب. یک موج رسوایی درست شد و آخرش، اتفاقی که آخرش افتاد مهمه، چون اتفاقی که آخرش افتاد اتفاقیه که مدام در طول تاریخ بورس تکرار شده. آخرش اصلاح قوانین، آخرش موظف شدن دولت به نظارت بر بازارهای مالی. یعنی یه نمونه شد این داستان از این که بازار از ریل میزنه بیرون یه جایی و اون موقع سیاست، قانون باید بیاد وسط درستش کنه. چرا؟ چون اگه نکنه اعتماد عمومی از دست میره. اعتماد اگر طولانی سنگین آسیب ببینه دیگه درست کردنش راحت نیست، دیگه ممکنه همه چی از دست بره. قوانینی که عوض کردن میگن بعد از این داستان تو انگلیس شرکت درست کردن سخت شد، مجوز جدید گرفتن خیلی سخت شد که اعتماد رو بتونن برگردونن. باز دوباره انگلیس چند دهه بعد داستان شیدایی راه آهن رو داشت. راه آهن همه میگفتن وای این تکنولوژی روزه، چی میخواد بشه چی میشه. روزنامه‌ها پر نقشه‌هایی بود که نشون میداد خطوط راه آهن میخواد همه شهر و روستاها رو به هم وصل کنه. سرمایه‌گذاران گفتن این فرصت قرنه، همه پسندازا رو بیارین بریزین تو. پارلمان انگلیس هم اومد وسط، یک سال 260 تا مجوز خطوط تازه راه آهن صادر کرد. واقعیت اینطوری نشد. یعنی هزینه‌ها خیلی از پیش‌بینی‌ها بالاتر بود، پروژه‌ها زمینگیر شدن، شرکت‌ها افتادن به رقابت با هم. 1/3 حداقل هیچ وقت ساخته نشد. در نتیجه خیلی از شرکت‌ها اصلا قبل از اینکه کارو شروع کنن ورشکست شدن یا اصلا طرحشون فقط رو کاغذ موند و جلو نرفت و در نتیجه معلوم شد خیلی از جنایی که سهام خریدن سودی نخواهند کرد یا اگر هم سود بکنن اونقدری که فکر می‌کردن نمی‌کنن. قیمت سهام افتاد، چنان افتاد که هزاران خانواده طبقه متوسط که تازه اومده بودن دنیای سرمایه‌گذاری، پسنداز عمرشون آورده بودن، دیدن همش از دست رفت. بحران اینطوری دیگه بحران عدد و نمودار نیست دیگه، یه بحرانیه که امیدی که به تکنولوژی بسته بودن یهو از بین رفت، ناامید شد. یا جلوتر بیای تو آمریکا هم اول قرن 20 باز دوباره یه سری بازار هست خیلی بزرگتر از قبل، دنیای خیلی وصل‌تر از قبل که توش دیگه وقتی یه جایی بازار بیفته فقط همون گل لاله نیست که بگی آمستردام افتاد، شیدای راه آهن نیست که بگی فقط تو بریتانیاست. الان دیگه بیفته تو قرن 20 حتی همون اول قرن 20 موجش همه جا میره. وال استریت در 1929 اینطوری شد. سالها رونق اقتصادی و رشد سریع صنایع و اعتماد عمومی به بازار و اینا کاری کرده بود مردم پول قرض می‌کردن میآوردن تو بورس، بانک‌ها هم راحت وام میدادن، با اعتبار خرید و فروش میشد سهام، قیمت‌ها هی میرفت بالاتر. بعد ورق که برگشت فروش وحشت زده شروع شد. ظرف چند روز ارزش بازار نصف شد. یه طوری که دیگه فقط سهامدار نبود که زمین خورد، بانک‌ها ورشکست شدن، کارخونه‌ها تعطیل شدن، موج بیکاری گرفت آمریکا رو. محدودم به نیویورک نموند، گرفت به اروپا، گرفت و به همه جا گرفت و دنیا فهمید که بازارهای مالی دیگه مرز ندارن. وال استریت بریزه ممکنه که همه جا بریزه، همه جا تکون بخوره. از دل این سقوط چی در اومد؟ نهادهای ناظری در اومد که دیگه موندگار شد، مثل صندوق بین‌المللی پول، مثل بانک جهانی. از دل هر کدوم از این بحران‌ها یک سری دستگاه‌های نظارتی جدید، یه سری سیستم. سال 2000 باز دوباره تکنولوژی اینترنت، روایت بزرگ این بود که اصلا اسم شرکتت اینترنتی باشه دیگه سرمایه‌ها میان سمت ارزش‌گذاری‌های واقعا دیوانه‌وار و سرمایه‌گذاری که فکر می‌کنن مثل همیشه، فکر می‌کنن این بار فرق می‌کنه. این واقعا داستان شبیه اون داستان نیست. باد میشه. حباب .com میترکه، یه طوری میترکه که خیلی از شرکت‌ها محو میشن، میلیاردها دلار سرمایه دود میشه میره. نمونه نزدیکترش به ما سقوط 2008 بازار مسکن آمریکا، بحران بزرگی که پس لرزه‌هاش واقعا نظم دنیا رو عوض کرد.
وضع سیاسی دنیای امروز و 2025 رو تحلیل که میکنن، میگن دنیا داره از جهان تک قطبی میره به جهان چند قطبی و اینا. خیلی ها نقطه عطف این داستان رو میبرن بعد از اون بحران مالی، میگن وقتی بازارهای مالی آمریکا اونطوری ریختن که قابل تصور نبود، دیگه بالانس در دنیا عوض شد. چین از اون به بعد رویکردش تغییر کرد. تا اون موقع سالها روایت این بود که مسکن هیچ وقت نمیریزه، خونه همیشه میره بالا. وام‌های پر ریسک رو بسته‌بندی می‌کردن، دوباره می‌فروختن، دوباره بسته‌بندی می‌کردن، در یه قالب دیگه می‌فروختن. تو اون فیلم بیگ شورت نشون میداد دیگه. Fraud. Tell me the difference between stupid and illegal and I'll have my wife's brother arrested. خیلی جاهای دیگه هم نشون داد. بعد واقعیت اومد جلوی که آقا خیلی از این وام گیرنده‌ها قسطاشون رو نمیتونن بدن و وقتی که این در اومد کل سیستم مالی جهان لرزید. بازار مسکن یه طوری افتاد که اعتماد به ساختار مالی کل دنیا ترک خورد و اینا رو هر کدومشو از اون لاله هلند و دریای جنوب و راه آهن و اینترنت و باب دات کام و 2008 و همه رو نگاه کنی، الگو از یه نظرهای شبیه همه. یه موجی از خوشبینی و اعتماد بیش از حد، بعد شک، آخرش هم ترس و وحشت. و تو همه اینا یه چیزی که نقش خیلی مهمی داره روایته. یعنی اینکه نوسان‌های قیمتی رو بخواد بفهمید، داده‌های بنیادی مهمه، روایت‌ها و ریتم انتشارشون هم مهمه. اون اعتمادی که گفتیم سرمایه نامرئیه میتونه از داده ها و تحلیل بیاد و بشه مثلا سوخت سرمایه گذاری پایدار، میتونه هم از شایعه، از هیجان، از روایت تغذیه شده باشه و اون وقت دیر یا زود تبدیل بشه به توهم، بشه ورودها، خریدهای بی‌محابا و بعد خروجها و فروشهای وحشت زده. سختش اینه که از قبل معلوم نیست که کی کدومه. که در 2008 خیلی ها مطمئن بودن که مسکن هیچ وقت نمیریزه، همونطوری که خیلی ها مطمئن بودن که راه آهن فقط رو به جلوه، آینده مال راه آهنه. همونطوری که میگفتن آقا پیاز گل لاله یه خونه چه، 2 تا خونه هم یارو ممکنه بگفت بی ارزه. شک ندارن که دارن بر اساس عقل تصمیم میگیرن. ما الان میدونیم که اینا رو موج روایت گرفته بود، چون یاد گرفتیم که بازارها فقط آینه واقعیت‌های اقتصادی نیستن. بازار همیشه آینه اون داستان‌هایی که مردم دارن درباره آینده تعریف میکنن هم هست. اگر روایت غالب امیدبخش باشه، قیمت‌ها میرن بالا. آقا این فناوری دنیا رو عوض میکنه، مسکن همیشه برنده است، اینا قیمت رو میبره بالا. اگه روایت غالب منفی بشه، همون بازار میتونه برگرده. یک کتاب خیلی جالبی ما کار کردیم توی بی پلاس، خلاصه شد اقتصاد روایی. اونجا توضیح میداد که اگه این روایت‌های جمعی رو نفهمیم، بازارها رو درست نمیفهمیم. قیمت‌ها فقط با صورت‌های مالی حرکت نمی‌کنن، با این قصه هایی که باور می‌کنیم هم تکون می‌خورن. رسانه‌ها هم میتونن هم اعتماد بسازن، هم بی‌اعتمادی بسازن و هم از یک فاز اعتماد برن به فاز بی‌اعتمادی با یه بشکن زدن در یک حرکت و شما جا میمونی ازش. این درس اقتصاد روایی هم میتونم بگم درس دومیه که از مرور داستان بورس و تاریخش میگیره. درس سوم میرسه به اونجایی که دولت وارد شد. گفتم دولت تو اینا وارد میشه، از یه جایی وارد میشه. اینکه کی وارد میشه، چطوری وارد میشه، چرا وارد میشه، این باز فرق میکنه. گفتیم وقتی که بازار از ریل خارج میشه، بحران اعتماد درست میشه، دولت میاد وسط. تو انگلیس بعد از حباب دریای جنوب مدتی ثبت شرکت سخت شد. بعد از شیدای راه آهن دولت اومد وسط، قوانین حسابداری رو سخت‌تر کرد. از همش ولی گنده‌تر که میخوام یه خود روش زوم کنیم، داستان رکود بزرگ 1929، چون نهادی به اسم فدرال رزرو اصلا اونجا متولد شد. ماجرا برمیگرده در واقع به بحران بانکی 1907. باید ببریم عقب، بحرانی که توش چند تا بانک و تراست و اینا ورشکست شدن و برای چند هفته میگن نقدینگی در نیویورک قفل شد. توی دنیایی هم هستیم که هنوز نهاد مرکزی نیست که مثلا بحران رو مدیریت بکنه. اون موقع میگن بانکدار معروفی به نام جی پی مورگان با پول شخصی و نفوذ شخصیش و اینا سرمایه‌دارا رو جمع کرد، بازار رو نجات داد. بعد فهمیدن همه که کشور یک نهاد رسمی دائمی میخواد که نقدینگی رو مدیریت کنه، بحران رو کنترل کنه. این شد که فدرال رزرو اکت تصویب شد در دسامبر 1913. فدرال رزرو به دنیا اومد، متولد. این نهاد تازه‌ای بود و این نهاد بعداً در بحران 1929 خیلی نقش
مهمی داشت. تقریبا میشه معادل بانک مرکزی ما، اینطوری که من بی سواد میفهمم از نظر وظایف اصلیش، با یه تفاوت خیلی خیلی بزرگی در عمل. رو کاغذ ممکنه این تفاوت وجود نداشته باشه، نمیدونم واقعا من، ولی در عمل تفاوت خیلی بزرگه. تو آمریکا فدرال رزرو زیر مجموعه دولت نیست، از این نظر که استقلال داره. انقدر استقلال داره که حتی وقتی رئیس جمهوری مثل ترامپ جلوی دوربین فشار میاره، رئیس فدرال رزرو زیر بار نمیره که مثلا نرخ بهره رو بیاره پایین، مقاومت میکنه. It looks like it's about 3.1 billion. It went up a little bit or a lot. So the 2.7 is now 3.1. I'm not aware of that. Yeah, it just came out. Yeah, I haven't heard that from anybody at the Fed. It just came out. This came from us? Yes. I don't know who does that. Are you including the Martin renovation? You just added our entire capital. Yeah, you just added in that third building. Is what that is. That's a third building. Well, no, but it's a building that's being built. No, it was built 5 years ago. We finished Martin 5 years ago. It's part of the overall work. It's not new. So we're going to take a look. We're going to see what's happening. ما دیدیم دیگه مقاومت کردن در مقابل ترامپ کار راحتی نیست، مثل شاه اداره میکنه کشور رو. ولی این جلو دوربینم بهش میگه تو میگه آدم آشغالی، این باید نرخ بهره رو بیاره پایین. But you know what? People aren't able to buy a house because this guy is a numbskull. He keeps the rates too high. این نمیکنه. تصمیمات بر اساس داده گرفته میشه، بر اساس شرایط اقتصادی گرفته میشن. ترامپ باید فشار بیاره که اون نهایتاً قانع بشه که بیاره پایین. باید مکانیزمای دیگر رو استفاده کنه که بتونه اینو به اون سمت ببره. Chairman can say to you today that would make you back off some of the earlier criticism. Well, I'd love him to lower interest rates. Other than that, what can I tell you? در نهایت میاره پایین نرخ بهره رو، ولی وقتی که خود فدرال رزرو تشخیص میده، نه وقتی که کاخ سفید میخواد. این برای ما ممکنه عجیب باشه، چون در نگاه ما رئیس بانک مرکزی که مثل هر مقام دولتی دیگه دولت میگه این کار بکن میکنه دیگه، اگه نکنه برش میداره که دیگه میذاره که بکنه. اما ریشه تاریخی فدرال رزرو که ببینیم معلوم میشه چرا باید مستقل باشه. اصلاً برای اینکه وحشت مالی رو مدیریت کنه، برای اینکه اعتماد عمومی بازسازی بشه ساخته شد. اگر این سیاسی بشه اعتماد از دست میره. اصلا یه تیکه مهم پازل ما، این داستانی که میخوایم سر در بیاریم ازش، همین قصه فدرال رزرو. توی این بحران 1929 نهاد تازه تأسیسی هم بود، تجربه‌ای نداشت. در سالهای رونق سیاست پولیش باعث شده بود نقدینگی زیاد بشه، بازار سهام با اعتبار ارزون داغ بشه. بعد 1929 که سقوط بازارها شروع شد، فدرال رزرو نتونست جلوی بحران رو به موقع بگیره. بانک‌ها ورشکست شدن، مردم صف کشیدن برن سپرده‌هاشون رو در بیارن. اینم نقشش رو به عنوان وام دهنده نهایی خوب بازی نکرد. به جای اینکه بتونه جلوی دومینوی ورشکستگی رو بگیره، خلاصه کاری کرد که موج بحران عمیق‌تر شد. بانک‌های بیشتری ورشکسته شدن، سپرده‌های میلیون‌ها نفر دود شد، بیکاری بالا رفت و این شد یه نقطه عطفی برای اقتصاد آمریکا. تا قبل از این میگن وال استریت عملاً نظارت موثری روش نبود. بانک‌های تجاری با سپرده‌های مردم ماجراجویی می‌کردن. افشای اطلاعات و اینسایدر تریدینگ و اینا چارچوب روشنی، قوانین قابل اجرایی نداشت خیلی. ولی اون سقوط این خلأ نهادی رو لختش کرد، آورد جلو و بعدش یک معماری تازه آمد و یه سری ترمز نهادی درست شد که جلوی تکرار اون فاجعه گرفته بشه. یعنی دیدن که آزادی اقتصادی بیقاعده چیز خطرناکی میتونه بشه. آمریکایی که سالها به عدم مداخله افتخار میکرد، یهو دیدن نه ترمز نهادی نباشه، بازار میتونه تا مرز دیوانگی هم بره و حالا باید بیاد قانون بذاره. قانون گذاشتن ولی سرمایه اجتماعی میخواد که مردم همراه بشن. کمیسیون های ویژه و افشاگری هایی که لازم بود که این جا بیفته که ما شفافیت و مقررات تازه لازم داریم. خیلی از اقتصاددانا بعدن گفتن که این بحران بیش از این که حرص و طمع سرمایه گذار باعث شده باشه، اصلا خطای سیاست پولی بود. فدرال رزرو به وظیفش درست عمل نکرد که اینطوری شد. میگفتن مداخله دولت باید باشه، منتها باید ترمز اضطراری باشه، نباید اینطوری باشه که دولت بیاد بشینه پشت فرمون. باید یه نهاد ناظری باشه که هر وقت لازم شد که وقتای کمی هم هست دخالت کنه. خطاش وقتیه که این دخالتش رو انقدر زیاد بکنه که بیاد بشه بازیگر دائمی.
یه مثالی که اینجا می‌زدن میگفتن مثل ماشین آتش نشانی وقتی لازمه باید بیاد آتش خاموش کنه، ولی نباید پارکش کنی وسط چهارراه همینطوری اونجا بمونه راه رو ببنده. و اینم باز دوباره ما رو برمیگردونه به همون داستان اعتماد. برای درست شدن اعتماد مقررات لازمه، ولی باید حداقلی باشه، هدفمند باشه، وگرنه خودش یک منبع ریسک تازه‌ای میشه. و این داستان اعتماد هرچی جلو اومدی مهمتر هم شد. در طول قرن 20 به مرور مردم عادی هم وارد بازار شدن. قبلش حالا بیشتر تالار سهام میدان بازی بانک‌ها و شرکت‌ها و اینا بود، ولی دهه 30 به بعد دیگه صندوق‌های سرمایه‌گذاری مشترک و طرح‌های بازنشستگی مبتنی بر سهام و بعد دیگه حالا صندوق‌های بازنشستگی و انواع سهامدارای خردی که اومدن وسط، میلیون‌ها خانواده‌ای که تحلیلگر حرفه‌ای نبودن ولی اومدن توی بازار سهام مستقیم در سود شریک شدن، از اون طرف نوسان‌ها رو هم سیاسی کردن. لحظه‌ای که پسنداز بازنشستگی و پول دانشگاه و بیمه درمانی خانواده‌ها گره خورد به عملکرد بازار، یعنی دیگه از اینجا به بعد هر سقوط بزرگی خیلی بیش از این که موضوع فنی باشه یک مسئله عمومی، مسئله سیاسیه. یعنی بحران هزینه اجتماعی بالا داره. بحران 2008 وقتی اتفاق افتاد بنای عظیمی یه طوری ریخت که در تاریخ بی سابقه بود و البته آخرش دولت اومد بیل اوت کرد دیگه. دولت اومد دوباره اون ضربه ای رو که به اعتماد عمومی خورده بود، حالا نمیدونم فعلش رو چی بگم، چون اومد که جبران کنه. نمیتونیم مطمئن بگیم که جبران کرد یا نکرد، چون واقعا بحث هست که بعد از نزدیک 2 دهه ترمیم شده یا نشده، واقعا درست شده یا نشده، اون کار درست بود یا نبوده. ولی حداقلش اینه که ما میدونیم تلاش برای درست کردن این بود. دخالت‌های دولت رو دیدیم به عنوان درس سوم که چطوری بوده و چطوری باید باشه. نکته چهارم نکته‌ایه که برای ما خیلی احتمالاً میتونه جالب باشه. اون هم این که آیا بورس همه جا نردبان صنعت شده؟ یعنی همه جا واقعا باعث توسعه شده یا نه؟ جواب خب اینه که نه. جواب میدونیم اینه که نه. اصلا تاریخ هم که نگاه میکنیم نشون میده که نه. نمونه های مختلف هست. دهه 1990 نمونه کره جنوبی و مالزی هست، نمونه آرژانتین هم هست. در هر دو، در کوالالامپور و در بوئنوس آیرس، تالار شلوغ، هیجان زیاد، شرکت‌های تازه میاد رو تابلو، پول تازه میاد تو بازار، ولی اینا دو جور دنیای مختلفن. اینکه هر کی بورس داشته باشه یه مسیر رو نمیره. مخصوصا اینا توی چون هی از نیمه قرن 20 بورس‌های ملی راه افتادن، هی سرمایه جذب کنیم و مردم رو در مالکیت بنگاه‌ها شریک کنیم و بار بودجه دولت رو سبک کنیم و اینا خیلی گسترده شد جاهای مختلف. بر همین میشه داستان بورس و جاهای کشورهای متفاوت دید که چه نتیجه‌هایی گذاشته. کره و مالزی که میگیم اینا جاهایی که بورس اومد وسط معماری توسعه، کنار سیاست صنعتی، کنار اون قواعد روشنی که واسه سرمایه گذاری گذاشتن، واسه گزارش دهی مالی گذاشتن و اینا، با دستکاری قیمت مقابله کردن، ارتباط بازار اولیه و بازار ثانویه رو واقعی نگه داشتن. همه اینا چیزایی که میگن لازمه برای اینکه بورس درست کار کنه. بورس سئول بعد از 2 دهه شد یکی از لنگرهای تأمین مالی تولید و صادرات. بورس کوالالامپور دیگه تابلو قیمت نبود، واقعا شده بود نهاد تأمین مالی. اینا نمونه‌های موفق مال اونایی که تونستن نقش دولت رو کنترل کنن. یه جاهایی هم نتونستن. دولت‌ها پریدن وسط زمین به بازی کردن. اون 4 تا چیزو نتونستن رعایت کنن و بورس شده جایی که اون سیستم رانتی رو بهتر که نکرد هیچی، در واقع همون سازوکار توزیع رانت رو ادامه داد. چون اونی که معجزه میکنه بورس نیست، اونی که معجزه میکنه رعایت اون اصول اولیه شفافیت قابل سنجش و نمیدونم اطلاعات به موقع بره بیاد، شفاف بره دست همه باشه، داور واقعا داور بمونه، نپره وسط، شرکت‌ها شرکتی اداره بشن، هیئت مدیره ها متوازن باشه، بازار اولیه و ثانویه ارتباطشون سالم باشه. اینا اگه نباشه بورس هم معجزه خاصی نمیتونه بکنه. آرژانتین دهه 90 اینا رو نداشت. واگذاری‌های بزرگ داشت از مسیر بورس، منتها بدون شفافیت کامل. از این مدل‌هایی که مالکیت‌ها تجمیع بشن توی حلقه‌های نزدیک قدرت. اینا داستانایی که برای ما هم آشناست دیگه. خیلی تو اخبار خودمون خیلی شنیدیم این قصه ها رو. نتیجه‌اش هم مشخصه. اینو سهامدار بهش اعتماد نمی‌کنه، سهامدار خرد توش مشارکت نمی‌کنه. مشارکت هم بکنه، سهامداری که حداقل حواسش هست میدونه که قرار نیست اینجا چرخ صنعت رو بچرخونه. این ابزاریه که دولت داره باهاش کار خودش می‌کنه. مثلا کسری بودجه خودش رو داره وصله پینه می‌کنه. ترکیه هم تا اوایل دهه 2000 همینطوری بود.
همین قصه تکرار میشه. سفته بازی‌های کوتاه مدت و دسترسی نابرابر به اطلاعات و مقرراتی که رو کاغذ بود ولی واقعا در اجرا خبری ازش نبود. پیام مشترک همه اینا هم اینه که اگر این نهادهای مکمل وجود نداشته باشن، بازی همون بازی توزیع رانته، حالا اسمش عوض میشه بورس. چیزایی هم که باید داشته باشن رو گفتیم، اون قواعد پیش بینی پذیریه که باید یکسان برای همه اجرا بشه. و این خیلی نکته مهمیه، چون ما بارها دیدیم که ویترین کار رو اومدن درست کردن. تو ایران یه داستانی بود سهام عدالت که مثلا رو کاغذ میگفتن آره این قراره بیاد میلیون ها نفر سهامدار شرکت‌های بزرگ بشن، ولی سهامدار شدنی که سهامدار خوردش نه حق تصرف داره نه رأی داره، شرکت ها مستقل از دولت و حکومت در واقع اداره نمیشن، پاسخگویی نیست، این یه مالکیت اسمی به سهامدار میده ولی اختیاری بهش نمیده. این فقط داره اسمشو عوض میکنه ولی سیستم که اینطوری عوض نمیشه. که اگر واقعا کسی باور میکرد که این سیستم قراره عوض بشه خیلی خیلی خامی میخواد. معمولا اینطوری که کسی هم اینطوری فکر نمیکنه، اصلا برای یه هدف دیگری طراحی شده. و ضرر بزرگش خود این نیستان، ضرر بزرگش خود این داستان نیست، ضرر بزرگش تجربه‌ایه که در حافظه جمعی بازار میمونه، ثبت میکنه حافظه جمعی که بازیگرای بزرگ اینجا با هم تبانی میکنن. سهامدار خود نهایتا نتیجه‌ای که میگیره اینه که اینجا جای من نیست، من سرمایه‌مو بهتره که اینجا نیارم. شما هم هر چیز آیین‌نامه بذاری، شعار بدی، اینا این حافظه عوض نمیشه، به خاطر اینکه این حافظه تاریخی با تجربه درست شده و تجربه بر هر پروتکل و قانون و اظهار نظر و بیانیه‌ای که شما بذاری از اونها قوی‌تره و بر اونها فائق میاد. حالا ما اینجا نمیخوایم دستورالعمل مثلا بورس چه کار باید بکنه اینا که نمیخوایم بدیم، که ما میخوایم این تصور رو درست کنیم. یعنی بر خود من جالب بود که خب مثلا ایران هم بورس داره دیگه، مثلا چرا خب بورس نشد؟ وقتی اینطوری مرور میکنیم میبینیم به همون دلیل نشد که بقیه چیزا هم نشد. بورس اسمش هست ولی اون نهادهای مکملی که باید بازار رو بکنن یک نهاد اعتماد آفرین، اینا نیستن. اینا دارن با اون قوانین کار نمیکنن. در نتیجه بورس هم به جای اینکه موتور توسعه بشه، نردبان پیشرفت بشه، میشه یک نظام جدیدی برای تکرار همون بازی توزیع ران. نکته دیگه چی داریم؟ نکته دیگه درباره تکنولوژیه، چون همه اینا رو ما گفتیم از تاریخ و آمستردام و لندن و همه اینا، ولی ویدیویی که در 2025 درباره بورس صحبت میکنه نمیتونه درباره هوش مصنوعی چیزی نگه. تو جزئیاتش نمیخوایم بریم، ولی سوال کلیه رو داریم که تو این دنیای جدیدی که داره درست میشه و چند سال ما ریز ریز داریم واردش میشیم بیشتر اصلا تصمیم آخر رو کی داره میگه؟ ما از همه روایت و داستان و منطق و داده و شفافیت و اینا حرف زدیم، ولی اصلا الان اینا مهمه؟ تصمیم رو انسان داره میگیره یا ماشین داره میگیره؟ ما البته چشمون عادت کرده که تکنولوژی بیاد بازار رو بگیره دستش، کم کم ریز ریز دیدیم که اینطوری میشه که همه چی تو سرورها داره اتفاق میفته. کلاً هم بورس همیشه خیلی زیاد از تکنولوژی‌های روز اثر گرفته. از قرن 19 که تکنولوژی روز تلگراف بود که نفس داد به وال استریت، تا همین امروز که دیگه واقعا با پیشرفت تکنولوژی از سالونا بورس رفته بیرون، بیشتر رفته تو اون زیرساخت‌های فناوری و اینا. و اینا هم بازی‌های تازه درست کردن، بازیگرای تازه، فرصت‌های تازه، چالش‌های جدید. دیگه صحبت یک سامانه‌هایی که در مقیاس میلی ثانیه و میکروثانیه ثبت سفارش میکنن، لغو میکنن، دوباره میچینن. میکروثانیه یعنی دیگه شما هرچی فیزیکی نزدیکتر باشی به محل معامله مزیت برات، چون ممکنه مثلا ما فکر کنیم اینترنت دیگه مثلا فیبر نوری دیگه آنلاین، همه جا آنلاینه، ولی اونقدری که لازمه سریع نیست. وقتی که درباره میکروثانیه صحبت میکنیم، اونی که شیکاگو نشسته ممکنه چند میکروثانیه عقب بیفته از اونی که نیویورکه و ممکنه از یه معامله جا بمونه، چون بسیار بسیار سریع داره اتفاق میفته همه چی. و این سریع شدن و تکنولوژی و اینا مدافعینی داره، مخالفینی داره. بعضیا میگن که اصلا همین سرعته که نقد شوندگی میاره، فاصله قیمت خرید و فروش رو تنگ میکنه، هزینه معامله رو پایین میاره. خوبه که اینطوری سریع شده با تکنولوژی و اینقدر سرعت رو با آدمیزاد نمیشد به دست آورد. خوبه که ماشینا و الگوریتما دارن معامله میکنن. بعضیا میگن که نه، وقتی بازار داره در چشم به هم زدن و خیلی کمتر از این تصمیم میگیره، اصلا قبل از اینکه انسان بخواد خبر رو بفهمه الگوریتم داره واکنش نشون میده،
این عدالت رو باید دوباره تعریف کرد. این که میگیم قیمت منصفانه رو اصلا باید دوباره از اول بهش نگاه کرد. یعنی بحث از تکنیک رد میشه، به معماری نهادی میرسه. یعنی یه قاعده تازه‌ای میخواد که سرعت بازار رو به بازی نگیره، سرعت بشه یک چیزی که داره بازار رو بهتر میکنه. و حالا دنبال کرده باشین داستان بورس تو این سالا میدونین دیگه، این داستان اینکه تکنولوژی میاد، مشکلی به وجود میاد، اتفاق بزرگی میفته، بعدش قوانین تازه میاد، همچنان ادامه داره دیگه. کم کم همه قانع میشن که بله سرعت بی‌قاعده خطرناکه، قوانین جدید باید بیاد که بازار ایمن‌تر بشه، چون اگه نشه، قواعد به روز نشه، یه چیز مهمی از بین میره. تو بازاری که خبر هم به کد تبدیل شده، الگوریتما به جز قیمت و اینا شایعه رو هم میتونن بخونن و اون شایعه میتونه یه توییت الکی باشه یا یک اظهار نظری از یه اکانت هک شده‌ای باشه یا یه تیتر سهواً یا عمدن اشتباهی باشه. همینا میتونه بازار رو برای چند دقیقه هم شده تکون بده و این تکون خوردن بازار ممکنه که پولای گنده‌ای رو جابجا کنه. پس قواعد دوباره باید همپای فناوری به روز بشن. اگه نشن چیه که خراب میشه؟ اعتماده که خراب میشه. سرعت از اعتماد جلو میزنه و بارها دیدیم هیچ چی برای بورس مهمتر از اعتماد نیست و هیچ چی بدتر و خطرناکتر از دست رفتن اعتماد نیست. اینجا نقش انسان دوباره اینطوری مهم میشه که درسته هوش مصنوعی خیلی کارا رو میکنه، ولی در تعریف هدف و تعیین حدود ریسک و تشخیص زمینه اجتماعی سیاسی و نوشتن قواعد و اینا، انسان حداقلش الان خیلی مهمه نقشش. هوش مصنوعی چشم و دست تیزتر و سریعتر میده، یعنی الگو رو میبینه، تند اجرا میکنه، ولی قصد و معنا رو حداقل الان نمیفهمه. قصد و معنا رو انسان میذاره، جامعه میذاره و اگر این انسان قانونگذار، انسان ناظر غایب باشه، بازار میشه آزمایشگاهی که الگوریتما به هم دیگه واکنش نشون میدن و خیلی هم معلوم نیست بیرون از دیتا سنتر چه خبره و اون وقت ممکنه واقعا یه فاجعه اتفاق بیفته. چیزی که تو این نکته ها، تو مرور این نکته ها و مرور داستان بورس فهمیدیم اینه که بورس وقتی درست داره کار میکنه، تابلو قیمت نیست، فقط پلیه بین مردم و اقتصاد. و سوالی که به وجود میاد اینه که این پل چطوری باید باشه؟ رابطه آدما باید با بورس چی باشه؟ یه جاهایی، یه وقتایی بورس رؤیای یک شب پولدار شدنه، برای بعضیایی خاطره تلخه، برای بعضیا تابلو سبز و قرمزی که بالا پایین میشه رو شرط بندی میکنی. واضحه که داستان بورس فقط داستان بورس و سرمایه‌گذاری اینا نیست دیگه. مخصوصا در دهه اخیر خیلی بزرگتر شده وقتی سرمایه‌های خرد میلیونی همه جا اومدن تو بازار، در هند و چین و ایران و آمریکا و همه جا اومدن. این خب داستان خیلی گسترده‌تر کرده. وقتی میگیم تکنولوژی سرعت معاملات رو زیاد کرده، تکنولوژی این کار رو هم کرده که با این اپ‌های سرمایه‌گذاری و اینا در هند خیلی از جوونا اومدن توی بازار، در چین خیلی اومدن تو بازار و اینجا یعنی که حالا این درست اداره شدنش خیلی مهمتر از قبله، به خاطر اینکه اگر اشتباه بشه خیلی تأثیرش میتونه بزرگتر از قبل بشه و البته اگر پیش نیازاش درست رعایت بشه میتونه خیلی هم درست باشه، بشه ابزار مشارکت عمومی پایدار و اگر نشه بشه یک قمارخونه، یک کازینوی مدرنی که یه سری بازنده پای ثابت هم داره دیگه. نمونه‌های بعدش رو دیدیم، نمونه‌های مشکل دارش رو دیدیم، در ایران دیدیم، جاهای دیگه تو اخبار دیدیم. نمونه‌های متفاوتی هم هست. مثلا بورس توی اسکاندیناوی، توی نروژ و سوئد و اینا چیز هیجانی نیست. سرمایه زیادی مردم توی بورس دارن، ولی عموماً از طریق صندوق‌های سرمایه‌گذاری و پس‌انداز دراز مدت و اینطوریه، یعنی چشما به قیمت، به بالا پایین شدن قیمت نیست معمولاً اونطوری. معمولا و حالا قواعد هم هست و شفاف هم هست و اون چیزا هم که سر جای خودشه دیگه. علت اینم که چشم به تابلو نیست به خاطر اینه که نیازی نیست که چشم به تابلو باشه که ببینن آیندهشون چی داره میشه. یه سطحی از اعتماد به قواعد بازی وجود داره، میدونن که ناظر بازار بازیگر بازار نمیشه و اون حکمرانی شفاف و اعتماد و اینا باعث شده که هیجان و اینا هم نداشته باشه. بعضی از جاهای دیگه هم هست که نه، بورس خیلی با هیجانه، خیلی موضوع داغیه واقعا.
هر کشوری یه طوری داره اداره میکنه اینو، ولی ما اون جاهایی که مشکل داره میتونیم ببینیم که خیلی شبیه هم هستن. خیلی وقتا کاربری بورس توی کشورهای که فساد دارن، که رانتی اقتصادشون، اصلا کارکردش اینه که کسری بودجه رو جبران بکنه. نتیجهش هم اینه که یک سری ورود و خروج هیجانی توش هست و هر دفعه هم یک سری بی‌اعتمادی تازه میشه و هر بارم که اینطوری میشه بازسازی اعتبار سخت‌تر میشه. داستان این 400 خورده ای سال بورس رو یه مرور خیلی کلی کردیم برای اینکه چند تا نکته ازش در بیاریم. چند تا نکته رو دونه دونه اینجا گفتیم و آخرش دیدیم که آجرهایی هستن که باید درست روی هم گذاشته بشن که بورس بشه پلی بین ایده کارآفرینا و پسندازای مردم. بورس تابلو شکل همون تابلوه، ولی این میشه یه پوسته مدرنی روی همون سیستم امتیاز و رانت قدیم. جاهایی هم که درست کار میکنن دیدیم که تمام تلاششون اینه که هر وقتی که اشتباهی میشه و بحرانی به وجود میاد که همه جا به وجود میاد، با یه قوانینی، با یه درس گرفتنی این سیستم رو بهتر کنن که یه وقت اعتماد از دست نره. بورس نهایتاً دیدیم نه ماشین پولسازی خودش، نه یک کازینوی بیقانونیه. بورس یک ظرفیه، مثل هر چیز دیگری کیفیتش رو قاعده‌ای که براش میذاری و فناوری و سیاستگذاری که میکنی و اینا تعیین میکنه. توی مرور اسم و تاریخ و اینا هم دیدیم، از صرافای قرون وسطا تا شرکت هایی که امروز فهرست شدن در بورس، از دادزنای تالار تا الگوریتما، همه جا بورس هیچ وقت نه خودش خوب بوده نه خودش بد بوده. بورس بازتاب قواعد ماست. اگر قواعد ما روشن باشه، اجرا بدون تبعیض باشه، این میشه یه بخشی از پیشرفت. اگر هم نباشه، خب میشه یه چیز دیگه.